الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 28 قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. سوره مجادله بحث کردن حضرت خوله بود با شوهرش. به طور اساسی 4 چیز رو خداوند متعال اینجا بیان می کند که اون ظهار و حکمش سرگوشی های یهود و منافقین بوده. آداب مجالس اینجا ذکر شده و حقیقت منافقین رو خداوند متعال اینجا ذکر کرده. ابتدا قصه اوس بن صامت با خانومش حضرت خوله رضی الله عنها که ذکر ظهار کرده بودن که تو مثل پشت مادر برای من هستی. به این وجه بود که زن حرام میشه. البته اینو اگر برای خواهرم گفت، برای اونهایی که مثلا محرم هستن برای اونا اینطوری گفت، یعنی اسم اونا رو گرفت و بعد اونا منتظر ماندن تا خداوند متعال آیه رو نازل کنن، چون قبلا برای رسول اکرم صلی الله علیه و آله چون این مسئله پیش نیامده بود و به خاطر همین هم انتظار شد تا حکم اومد و خداوند متعال برایش فرمود که اینها یک غلام رو آزاد بکنن یا 2 ماه رو روزه بگیرن پی در پی و یا 60 نفر مسکین رو غذا بدهند. و بعد الله می فرماید و تلک حدود الله، این هست حدی که خداوند متعال تعیین کرده. و بعد از این الله جل شانه برای مسلمانان درس می دهد اذا تناجیتم فلا تتناجوا بالاثم والعدوان. شما وقتی خلوت می کنید و 2 نفر با هم میشید گوش به گوش، اون موقع یعنی خیانت نکنید، درباره اسلام سازش نکنید و یا درباره پیغمبر که اونها سازش میکردن نکنید. اذا قیل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. آداب مجلس بیان شده و بعد خداوند متعال 2 تا حزب را بیان کرده. یکی حزب الشیطان که اونا رو خدا فرموده هم الخاسرون و دوم حزب الله هستند. و الله می فرماید این حزب الله که سنا صحابه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و مؤمنان هستند. الله می فرماید کتب الله لاغلبن انا و رسلی، من و پیغمبر من و یا انبیاء من و مؤمنان اینها موفق و رستگار و سربلند هستند. ولا تجد قوم یؤمنون بالله والیوم الاخر یوادون من حاد الله و رسوله. هیچ وقت پیدا نخواهی کرد اونهایی که بر الله و رسول ایمان دارن اونا دوستی بکنن با اونهایی که با خدا و رسول در ستیز هستند، ولو اینکه پدرانشان، برادرانشان، خانوادهشان باشد. اینا انسانایی هستند که من در دلشون ایمان گذاشتم و اینها رضی الله عنه و رضوا عنه هستند و اولئک حزب الله هستند. الا ان حزب الله هم المفلحون. الله جل شانه بعد از این سوره حشر شروع میشه. سوره حشر را شروع میکند به معنای حشر یعنی جمع کردن و اخراج کردن، حشر کردن اینها از خانه هایشان بین خانه کردن. در اصل اینا بنو نذیر که با رسول اکرم صلی الله علیه و آله معاهده کرده بودن به مدینه آمدن و اون معاهده هایی که یهود کرده بودن همه معاهده ها رو بعضی ها گذاشتن و بعضی ها شکستن که با اونها مثلا که دفاع از هم دیگر بکنن و با هم زیست بکنن. ولی بنو نذیر که وقتی رسول اکرم صلی الله علیه و آله رفت اونجا سازش کرده بودن برای قتل رسول اکرم صلی الله علیه و آله و خدا اونها رو ناکام کرد. به رسول اکرم صلی الله علیه و آله خبر داده شد و برای مدت معینی رسول اکرم صلی الله علیه و آله فرمود که شما باید جلاوطن بشید و اینجا رو ول بکنید. و در عهد عمر فاروق رضی الله عنه اینا رو از جزیره عرب هم بیرون کردن و در آخر هم خداوند متعال اینا رو سپرد جهنم میکند. بعد از این خداوند متعال از مال فی ذکر می کند، مالی که از بنو نذیر گرفته شد که اونا بدون جنگ بودن و همچنان اونا رو خداوند متعال برای اقربا و ایتام و مساکین و برای مسافرین و به نام الله اینا رو مصرف کردن. ایثار صحابه والذین تبوأوا الدار والایمان من قبلهم یحبون من هاجر الیهم، دوست داشتن که مردم به سوی اینا بیان. مهاجرینی که در مثلا از مکه مکرمه میرفتن به انصاری که در مدینه منوره بودن. و بعد ذکر یهود بنی قینقاع که بعد از معاهده به جنگ آماده شدن در حالی که معاهده هم کرده بودن و خداوند متعال مثال شیطان و امثاله را ذکر می کند که مثل شیطان اذ قال للانسان اکفر، برای انسان
القای کفر می کند و انسان رو گمراه می کند. وقتی انسان گمراه شد بعد براءت خود را اعلان می کند. بعد از اینم الله جل شانه لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیة الله. قرآن رو من بر کوها نازل می کردم، ریگ می شدن و ذکر اسماء الله الحسنا شده، تنعددی از اسماء الله گرفته شده و شما با این دعا بکنید و از الله بخواهید، موحد باشید، عقیده خود را درست بکنید. سوره ممتحنه به معنای امتحان، زنانی که از مدینه منوره به مکه آمده بودند درباره اونهاست. قصه حاطب ابن ابی بلتعه ذکر شده که الله جل شانه می فرماید که شما دوستی نکنید با غیرتان، لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء، به دوستی نگیرید اینها رو. اون قصه هم خیلی مشهور و معروف است که فکر میکرد که اینا دوست مسلمان هستن ولی هیچ وقت نمیشوند. ترک موالات با کفار، یعنی خداوند متعال اینجا ذکر میکند که ابراهیم علی نبینا علیه السلام با پدرش و با خانواده، با اونایی که خیلی نزدیکانش بودن، با همه قطع کرد و فرمود که فقط قطع کردن نیست، براءت را اعلان کرد و بدا بیننا و بینکم العداوة والبغضاء الی یوم القیامه، و بغض و عداوت را با اینها اعلان کرد. زنانی که از مکه مکرمه آمده بودند، حکم آنها با اون زنان بیعت کنید و وقتی که اینها میخواستن که بیعت بکنن بر چند تا چیز باشون بیعت بکنید که شرک نکنن، دزدی نکنن، زنا نکنن، قتل نکنن، فرزندان رو مثلا قتل نکنن به ناحق، از ترس فقر همچنان تهمت نزنن، ولا یعصینک فی معروف، و در نیکی ها نافرمانی تو را نکنن، فبایعهن واستغفر لهن الله، بیعت بکن و مغفرت بخواه از الله برای اینها و مطمئن باشید اون روز را خداوند متعال خواهد آورد. عسى الله یجعل بینکم و بین الذین عادیتم منهم مودة والله قدیر. اینایی که با تو دشمنی میکنن روزی انشاءالله اینا دوست خواهند شد و این دشمنی را خواهند اینا ول کرد. سورة صف در مورد صفوف مسلمانان است که در قتال خداوند متعال اینها رو صف بندی کرده و درباره اینا میفرماید که انهم بنیان مرصوص. شأن مؤمنان است که زمانی که اینا در راه خدا قتال میکنن صف به صف ایستاده میشن، که انهم بنیان مرصوص، مثل دیوارهای فولادین. و بعد الله میفرماید که به اون تجارتی شما را خبر ندهم، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، که شما را از عذاب درناک نجات میده. تؤمنون بالله و رسوله و تجاهدون فی سبیل الله، در راه خدا قربانی دادن این هیچ خساره ای ندارد و خیر است برای شما. یغفر لکم ذنوبکم، گناهانتون معاف میشه و جنات عدن برای شما خدا میدهد. نصر من الله، نصرت میآید و باید ما اینطوری باشیم که کونوا انصار الله، باید مدد کنندگان دین الله باشیم که خداوند متعال در دنیا و آخرت سعادت نصیب مان کند. و سوره الجمعه و احکام آن در اینجا ذکر شده، به خاطر همین اسم سوره هم سوره جمعه است. مقاصد بعثت را خداوند متعال اینجا بیان میکند که مقاصد بعثت یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه. این چهار تا مقصد را اینجا خداوند متعال بیان کرده که خواندن و تعلم و یاد دادن، خود انسان باید بخواند و دیگران را هم تعلم بدهد و موضوع را هم باید بفهماند، مطلب و تفسیر را باید بیان بکند از قرآن و همچنان از احکام شرعی، اصلاح دلها از عجب و کبر و حسد و از بغض و کینه، سنت را یاد گرفتن و حکمت را تعلیم دادن است. سنت را تعلیم دادن و حکمت را تعلیم دادن، اینا همه از جز همین و یعلمهم الکتاب والحکمت و یزکیهم و آخرین منهم لما یلحقوا بهم و هو العزیز الحکیم. صحابه بودن و بعد از اون، بعد از صحابه مجتهدین هستند که به طور خاص اینجا ذکر شده و غیر از این که اونهایی که منکر اینا هستند و یا یهود بودن، اونا مثل الذین حملوا التوراة کمثل الحمار یحمل اسفارا. وقتی بار رو بگذاری یا کتابا رو بگذاری روی سر الاغ، اون نمیفهمد چون شعور فهمیدن در حمار نیست، همچنان در الاغ نیست، در اینا هم نیستن، فایده نمی کند. و بعد الله می فرماید اگر شما یهود این فکر را دارید که ما دوستان خدا هستیم، ان زعمتم انکم اولیاء لله من دون الناس فتمنوا الموت، موت را مثلا قبول بکنید و موت را بخواهید ولی این کار رو نمی کنید، ولا یتمنونه ابدا، هیچ وقت موت را طلب نمی توانند بکنن. و بعد از این خداوند متعال نماز جمعه را ذکر می کند. وقتی اذان اول شد تمام اعمال را ببندید، وذروا البیع، بیع را بگذارید و زمانی که نمازم شد فانتشروا فی الارض، در زمین منتشر بشید و از الله بخواهید و الله خیر الرازقین است. نعمتهای الله را با سعی خودتون، با اعمال خودتون از راه شریعت
نعمتهای خداوند متعال را طلب بکنید. سورة المنافقین ذکر منافقین است که اینا دروغ میگفتن و بازی میدادن و این منافقین عادتشون اینطوری بود. شما میبینید فعلا هم در جامعه مسلمان ها وجود دارن، جسمشون، اجسامشون، صحبتهایشون خیلی جالب و در حقیقتشون اینا منافقین هستن. اذا رأیتهم تعجبک اجسامهم و یقولوا تسمع لقولهم. وقتی شما اینا صحبت میکنن مردم میگن که باید گوش کنن اینا رو، اینا باید صحبت بکنن، چهره اینا باید دیده بشه، ولی دلهایشون سخت هستن مثل چوب خشک. و اذا قیل لهم تعالوا یستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم. وقتی که در میدان حقیقت بشن که الله و رسول شما رو قبول دارد بیایید، اون موقع اونا برمیگردن به اون دوستان خودشون که دوستان اصلی خودشون هستن. سواء علیهم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم لن یغفر الله لهم. اینا کسانی نیستن به دل اینا مهر زده شده و خدا اینها رو ذلیل کرده. اینا به دهن چیزی هستن و در دل چیزی دیگر. به مؤمنان الله میفرماید که شما هوشیار باشید. لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم. مال و زندگی شما رو در فتنه ناندازد و شما رو غافل از خداوند متعال نکند و همچنان این فرزندان شما برای شما فتنه خواهند بود اگر از خدا شما رو غافل کرد. سورة تغابن هم برای غبن میگوید، یعنی برنده و بازنده. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. اینجا خداوند متعال بیان میکند که تعداد مثلا مؤمنین و تعداد کافران اونا به خاطر ازمایش هستند که خداوند متعال اینا رو قرار داده اینطوری. زعم الذين كفروا ان لن يبعثوا. اونا فکر میکردن که اینا باز زنده نمیشن. الله جل شانه میفرماید قل برای اینا بگو بلا و ربی لتبعثن. به رب من قسم که شما زنده خواهید شد. بلا و ربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم و ذلك على الله يسير. شما را خبر خواهند کرد. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلك یوم التغابن. اونجا برنده و بازنده اونجا معلوم میشه. و فتنه همچنان مثلا که قتل فتنه است، دروغ فتنه است، خیانت فتنه است، فرزندم که از خدا تو را غافل بکند اینم فتنه است. انما اموالکم و اولادکم فتنه ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم. فرزندان شما، زنهای شما، خانواده شما اینا دشمنانتون هستند اگر از خدا غافل بشید. سوره طلاق خداوند متعال اینجا مسائل زیادی رو ذکر کرده. یکی از اون که طلاق هست و طرق طلاق را اینجا خداوند متعال ذکر کرده. و بعد اگر شما اولا که طلاق ندید، خیلی خداوند متعال اینجا تاکید کرده که شما از تقوا، از خوف خدا کار بگیرید. اگر بازم طلاق دادن از طلاق رجعی بدید که اونم بعد دوباره برگشتن راهی داشته باشد. و بعد از این زنانی که مثلا ماهواریشان است یا زنانی که مثلا اونا عدتشون هستن، بعضی زنانی که سنی کم دارن و بعضی از دخترانی که و بعضی از زنانی که سن بالا دارن، عدت آنها رو خداوند متعال اینجا بیان کرده. و این است که انسان باید از خدا بترسد در این مورد. در مورد طلاق خصوصا باید رزق و روزی در دست الله جل شانه است. اکثر این مسائل از رزق و روزی نه الله جل شانه رساننده است. الله میفرماید ومن یتق الله یجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا. به هر حال در تقوا همه چیزا در تقواست. هر وقت تقوا حاصل شد و خوف خدا در دل آمد، زندگی را خداوند متعال آسوده میکند. سوره تحریم اینجا خداوند متعال حرمت رو بیان میکند که چیزی را که رسول اکرم بر خود حرام کرده بود. حرم یحرم تحریما. و صلی الله علیه وسلم شهد را گفته بود که من نمی نوشم. در خانه زینب نوشیده بود رضی الله عنها و در خانه حضرت عایشه و حفصه رضی الله عنها گفت که من ننوشیدم. الله میفرماید چرا اون چیزی را که من حلال کردم شما بر سر خود حرام میکنید؟ و این یک نوعی از خبر بود برای رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. و بعد به ازواج مطهرات اشاره شده که رضامندی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خود بگردانید. و اگر نه عسى ربه ان طلقكن يبدله ازواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات. خدا میتواند زنهای دیگر را برای خیلی خوب بدهد. شما اون را اذیت نکنید، ناراحت نکنید. و بعد به مؤمنان میفرماید قوا انفسکم و اهلیکم نارا. خودتون را، فرزندان و خانواده را از آتش جهنم بترسانید. توبوا الی الله توبه نصوحا. توبه نصیحت کننده بکنید. ضرب الله مثل الذين كفروا امرأة نوح و امرأة لوط. دو تا زن که اونا کافره بودن ذکر اونها را میکند که زن لوط بوده و زن نوح علیه السلام. دو تا زنی که مؤمن و مسلمان بودن که یکی مریم بوده و دیگر آسیه رضی الله عنهن اجمعین. اینها بودن که خداوند متعال از
اینها راضی شد و اینها رو به بهشت برد. خداوند متعال میفرماید که شما اون دوتا رو ول بکنید. زنان مثل اون زنان نباید باشند که امرأت لوط و امرأت نوح بودن. زنان باید مثل بیبی مریم باشند و همچنان بیبی مثلا آسیه باشند. و خداوند متعال زنانمان را از اون زنانی بگرداند که الله میفرماید و کانت من القانتین و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.